به نام خدا. به کانال یوتیوب تسلا خیلی خوش آمدید. این جلسه 18 از دوره نقشه‌خوانی حرفه‌ای پست‌ها و نیروگاه‌های برق هست. اگر جلسات قبلی رو دیده باشید، ما راجع به اینترلاک‌ها و لاجیک AVR ترانسفورماتورها صحبت کردیم و لابلای صحبت‌ها عرض کردم که اون موتور درایو تپ چنجر چیز خیلی پیچیده‌ای نیست. الان تو این جلسه مکانیزمش رو آوردم و یه توضیح خیلی خلاصه‌ای عرض می‌کنم که حداقل ببینید موتورش و مدار فرمانی که روی خود تپ چنجر اینها نصب شدن و در محل ترانسفورماتور و در واقع داخل ترانسفورماتور توی باکس مربوطش هست چه چیزهایی داره. اگه جلسات قبلی رو ندیدید، لینک پلیلیست این دوره رو میذارم گوشه سمت راست تصویر، حتما برید ببینید. توی بخش توضیحات هم هستش. ما در حقیقت موتور سه‌فاز داریم برای دایورتر و برای بالا و پایین بردن تپ چنجر. کاری که این موتور انجام میده فرمانی هست که اعمال میشه به 2 تا میله، یک میله عمودی و از طریق گیربکس به یک میله افقی که حالا شکلش رو الان نشونتون میدم. این جانمایی تپ چنجر و موتور درایو رو داره نشون میده. اگر به شماره 1 دقت بکنید، تانک ترانسفورماتور هست، اکتیو پارتش هم که اینجاست و اینجا هم که ستونهای هسته هستن. این شماره 7 میشه تپ چنجر، این موتور درایو هست شماره 2 و این شفت میله یا شفت عمودی هست. گیربکس انتهایی است از طریق یک شفت افقی و گیربکس بالایی میاد روی تپ چنجر و یک میله رو این جابجا میکنه، اتصالات رو از طریق اون برقرار میکنه بین تپ های مختلف. و اینجا هم رله حفاظتی هست که نصب شده. این رله حفاظتی میره به منبع انبساط روغن. یه دونه رله حفاظتی دیگه هم اینجا داریم که وصل میشه به تانک ترانسفورماتور، یعنی یه دونه پس رله حفاظتی، رله مکانیکی اینجا داریم، یه دونه رله مکانیکی هم اینجا داریم که البته توی شکل رسم نشده. سوالی که از دوستان دارم اینه که رله مکانیکی شماره 8 که بین تپ چنجر و منبع انبساط روغن هست اسمش چی هست؟ و رله‌ای که بین تانک ترانسفورماتور و منبع انبساط روغن هست اون چه اسمی داره و عملکردشون چی هست؟ خب یه نکته‌ای که اینجا لازم هست بگم خدمت شما اینه که محفظه تپ چنجر و روغن داخلش کاملا ایزوله هست از روغن ترانسفورماتور، یعنی روغنی که توی تانک ترانسفورماتور هست با روغنی که توی تپ چنجر هست کاملا متفاوته، تیپشون هم متفاوته به دلیل اینکه آرکای زیادی توی تپ چنجر زده میشه و این روغن باید جدا باشه. همچنین باید طول عمرش و همچنین سرویس هایی که روش انجام میشه متفاوت هست با خود روغن اصلی ترانسفورماتور. اما چیزی که الان توی این جلسه ما داریم بررسی میکنیم موتور درایوی هست و مدار فرمان و مدار قدرتی هست که داخل این باکس هست و نیروی انتقالی که از موتور راستگرد یا چپگرد منتقل میشه به این میله ها و گیربکس ها، نهایتاً میاد به تپ چنجر و اون میله رابطش اعمال میشه و با راستگرد یا چپگرد شدنش این به سمت بالا یا پایین هدایت میشه و تپ‌های پایین یا تپ‌های بالا رو میاد به هم دیگه وصل میکنه و اتصالات لازم رو برقرار میکنه. میبینید که از تپ چنجر هم خروجی گرفته شده، یعنی سرهای تپ‌ها از سیم پیچ های اصلی
حالا یا سمت HV یا سمت LV که پایان ویدیو سوالش رو هم پرسیدم ازتون. حتما اگر اطلاع دارید سوال ساده ای هست این رو توضیح بدید که تپ چنجر رو ما میایم کدوم سمت و روی کدوم نوع سیم پیچ HV میذاریم یا روی LV. خب دقت بفرمایید که نکات خیلی مهمی تپ چنجر داره و تیپ های خیلی زیادی داره و اگر علاقه‌مند بودید که توضیحات بیشتری راجع به کلا ترانسفورماتور، راجع به روغنش، تپ چنجر، راجع به طراحی و هر موضوعی که البته در حد سوادم باشه یا منابعی که در اختیار دارم حتما توی کامنت ها اعلام بکنید. من راجع به اونها ویدیو خواهم ساخت و در اختیار شما عزیزان قرار خواهم داد. خب بریم به ادامه بحثمون و بررسی مداری که مدار موتور درایوی که داخل این باکس شماره 2 هست. فقط یه نکته هم تا فراموش نکردم، تو این باکس شماره 2 همون کلیدهای استپ بای استپ که هستن هیچی، کلید لوکال و ریموتی که توی لاجیک و اینترلاک ها توضیح دادم توی این باکس هست. خب ادامه ویدیو رو با من همراه باشید. ابتداً از تابلوی NE پلاس NE 11 دقت بکنید، اینجا از یه تابلو یه تغذیه سه فاز میاریم برای موتور درایو تپ چنجر سه فاز به علاوه نول رو برای چی میخوایم؟ برای مدار فرمان. اگر به این نقشه دقت بفرمایید در سمت چپ مدار قدرت هست، در سمت راست هم مدار فرمان هست. سه فاز میاد روی یک اینجا مینیاتوری و یک کلید و بعد از اون یک کنترل فاز قرار داده. این کنترل فاز رو دقت بفرمایید. بعد میاد روی این دو تا کنتاکتور K1 و K2. کل اون عرض کنم که مدار لاجیک و اینترلاکی که توضیح دادم خدمتتون، تپ اگر قرار زیاد بشه کم بشه، تمام اونها میان و از طریق مدار فرمانی که پیاده سازی میکنیم از به وسیله اون لاجیک و اینترلاک میاد و روی این دوتا کنتاکتور اثر میذاره. یعنی نهایتا بوبین یا K1 میگیره یا K2 و در صورتی که فرمان ارسال بشه و موتور حالا یا راستگرد میشه یا چپگرد. به عنوان مثال در حالت راستگرد تپ ها رو کم میکنه، در حالت چپگرد تپ رو زیاد میکنه. در سمت راست این نقشه دقت بفرمایید که فقط چیزی که اینجا هست برای خروجی این کنترل فاز، با وجود این که میگم این نقشه مال خود سازنده هست، یه دونه لامپ هم لامپ سیگنال هم برای این میتونست قرار بده که در صورتی که کنترل فاز عمل بکنه اون لامپ سیگناله به ما این رو نشون بده که کنترل فاز عمل کرده. حالا کنترل فاز در مواقع مختلفی عمل میکنه. یکیش قطعی فاز هست. دقت کنید که این موتور اگر یه فاز یا دو فاز بشه آسیب میبینه سیم پیچاش، برای حفاظت از اون هست. یا اینکه اگر جای دو تا فاز عوض بشه، فرض کنید که حالا نفر تعمیراتی میاد اینجا و به هر دلیلی یا از داخل این تابلو این سه تا فاز جابجا بسته بشن، نهایتا فازهای ورودی جابجا میشن و کل زحمات ما برباد میره. به خاطر همین این خیلی خیلی حیاتی هست کنترل فاز و قرار داده میشه و کنتاکت نورمالی اوپنش اینجا هست. وقتی که به هر دلیلی فرمان بگیره به یکی از این دلیل هایی که عرض کردم، کلاً مدار فرمان قطع میشه و شورت میشه این قسمت. خب در داخل این تابلو دایورتر موتور دیگه مواردی که هست، یه هیتر قرار داده که مدارش رو ملاحظه می‌فرمایید، ترموستات و البته دو تا هیتر قرار داده. یه دونه روشنایی هست که یک میکرو سویچ اینجا داره. میکرو سویچ به معنی این که در تابلو رو شما باز بکنید
این روشنایی اون تابلو فعال میشه و روشن میشه و یک ولتاژ مانیتورینگ داره از طریق این ترانسدیوسر و ضمن این که اگر به صورت اینکامپلیت باشه اون سویچینگ، این رله کاسی عمل میکنه و جزء لاجیک ها هست و نهایتا هم دمای خود تپ چنجر با مقاومتی که در داخل تپ چنجر قرار داده شده میاد و در صورتی که حالا دما بیش از اندازه باشه باز ما فرمان دیگه نمیتونیم بدیم به تپ چنجر و از مدار خارجش میکنه. داخل خود این تپ چنجر های ام آر من یه دونه تپ پوزیشن هم دیدم. غیر از این تپ چنجر تمپرچر، دمای تپ چنجر، در کنارش یه دونه تپ پوزیشن ایندیکیتور هم هست که پوزیشن خود تپ چنجر رو به ما میده و در صورتی که وایرینگش رو انجام بدیم میتونیم اون رو هم داشته باشیم. خب این مدار بخش کوچیکی هست در واقع برای روشنایی و هیتر و دمای تپ چنجر بود، ولی بخش اصلی کنترل این مدار فرمان K1 و K2 رو از اینجا یک فاز و یک نول گرفته و برده به این صفحه و اصل مدار فرمان اینجاست که الان بهتون نشون میدم. خب به این صفحه دقت بفرمایید. در پایین مدار اصلی، در حقیقت مدار فرمان دایورتر موتور اینجاست، توی این بخشی که توی خطچین هست و میبینید که بوبین K1، بوبین K2 و K20 هم به عنوان کنتاکتور کمکی هست اینجا استفاده شده. Q1 همون کلید ورودی بود که بهتون نشون دادم و اگر دقت بفرمایید در اینجا خاطرتون باشه توی AVR گفتیم که یکی از مواردی که باعث بلاکینگ خود AVR میشه امرجنسی استوب هست که یک کلیدی روی تابلوی AVR داشت. اگر این کلید رو شستی رو فشار بدیم میاد به این کنتاکتور Q1 فرمان میده و Q1 قطع میکنه مدار رو و در این صورت دیگه هیچ فرمانی این دایورتر موتور نمیگیره و به تبع اون تپ چنجر فرمان نخواهد گرفت. ماهیت نقشه همونجوری که مشاهده میفرمایید هیچ تفاوتی با نقشه و مدار فرمان چپگرد و راستگرد کردن موتورهای سه فاز نداره. میبینید که اینجا دو تا کنتاکتور عرض کردم در نظر گرفته. کنتاکت نورمالی کلوز K2 رو گذاشته سر راه K1 و کنتاکت نورمالی کلوز K1 رو هم گذاشته سر راه K2 و این هم برای استپ بای استپ سویچ کردن این کنتاکتور. من دو تا سوال میپرسم طبق روال معمول، اگر علاقمند بودید و دوست داشتید حتما توی کامنت ها جوابش رو بنویسید. ضمن این که اگر تجربه ای دارید که قطعا خیلی از دوستانی که در خدمتشون هستم یا حالا به صورت گذرا ویدیوهای ما رو میبینن قطعا تجربیات بسیار عالی دارن و حوزه برق خودتون میدونید توی هر زمینش دنیایی از اطلاعات هست و هیچ کس نمیتونه بگه که توی حتی یک حوزه تخصص کامل رو دارم. خواهشی که دارم دوستانی که تشریف میارن توی کانال ما و حالا این ویدیو رو الان اگر دارن میبینن تجربیاتشون رو بنویسن، به این دلیل که هم من خودم شخصا یاد میگیرم از اطلاعات دوستان عزیزم که لطف میکنن و منت میذارن بر ما و کامنت های مثبت میذارن از لحاظ فنی، و همین که افراد دیگه‌ای که میان این کامنت ها خودش میشه یک منبع آموزشی و محلی برای اشتراک نظرهای فنی. خب سوال اول ساده هست، احتمالاً همتون میدونید.
تپ چنجر رو در ترانسفورماتورها، در ترانس های 2 سیم پیچه، حالا فرض کنید ترانس های 3 سیم پیچه هم خب داریم، در ترانس های 2 سیم پیچه سمت های ولتیج خوبه قرارش بدیم یا سمت لو ولتیج؟ و سوال دیگه اینه که فرض کنید که ما از این کنتاکت های K1 و K2 استفاده نکنیم. مثلا چرا از اینا داریم استفاده میکنیم؟ این کنتاکت ها رو فرض کنید که ما نیاییم و استفاده نکنیم، یا این که فرض کنید که این کنتاکت چسبیده به عنوان مثال، و بعد از این که بوبین K2 برقدار شد فرض کنید این K2 باز نشه. دقت کنید که وقتی که بوبین کنتاکتور K2 برقدار نیست، کنتاکت 2122 بسته هست توی این مسیر. فرض کنید حالا برقدار شد، وقتی که بوبین K2 برقدار بشود حتما باید K2، اگر این کنتاکتور عملکرد صحیحی داشته باشه، باید این K2 باز بشه. فرض کنید این کنتاکت بچسبه و باز نشه به عنوان مثال. چه اتفاقی میفته؟ توی کامنت ها برای من توضیح بدید. در پایان هم توی این بخش بالایی جلوتر هم عرض کردم، اشاره شد، ما کل اون اینترلاک و لاجیکی که قبلا بحث کردیم رو میایم و مدار فرمانش رو اینجا جا میدیم. یعنی از رله، کلیدهای روی رله، سلکتور سویچ ها، هر آنچه که هست کل اونها رو هم میایم خلاصه میکنیم توی 2 تا کنتاکتور، حالا با 2 تا اس فرض کنید K3 و K4 فرضاً. 2 تا کنتاکتور هم اینجا هست که در صورتی که البته کنتاکتورهای کمکی هم داریم بنابر اون لاجیک و اینترلاکی که موجود هست، ولی 2 تا کنتاکتور هست که فرمان نهایتاً یا تپ لوور میدن یا تپ رایزر، که اگر هر کدوم از اون کنتاکتورها بنابر اون لاجیک و اینترلاک فرمان بگیرن، یکی از این مسیرها برقدار میشه و به هیچ وجهی نباید این 2 تا مسیر همزمان برقدار بشن، که سوال پرسیدم دلیلش رو توی کامنت ها توضیح بدید. امیدوارم که این اطلاعات به دانشتون کمک کرده باشه. برای توسعه این آموزش ها و ادامه این آموزش ها حتما ویدیوها رو از کانال یوتیوب تسلا به آدرس www.youtube.com/teslaco یا /teslaco، هر دوتاش صحیح هست. میتونید این ویدیوها رو ببینید. الان اگر از جای دیگه دارید این ویدیوها رو مشاهده میکنید، خواهشاً حتما از کانال و سورس اصلی کانال تسلا اینها رو مشاهده بفرمایید. اگر مفید بوده لایک کنید و هر نظری دارید هم توی کامنت ها بنویسید. مرسی که انرژی مثبت میفرستید. تا جلسه بعدی، خدا نگهدار شما.